به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشانی ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. شاهنامه وطن است، وطنی بیمرگی. تعبیری استاد گلرخسار. بناهای آباد گردند خراب، زیباران و از تابش آفتاب. پیفکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بدین نامه بس عمرها بگذرد، بخواند هر آن کس که دارد خرد. نمیرم از این پس که من زنده‌ام، که تخم سخن را پراکندم. هر آن کس که دارد هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین. بله، شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی از شمار آن آثار گرانبهای فرهنگی است که چون کتاب خلق در کنار عشق و اخلاص و آغوش ذوق و اندیشه مردمان از آسیب زبانه‌های دود و آتش حوادث روزگاران و دندانه‌های اره بیداد زمانها تا امروز محفوظ مانده است. آمده است در آغاز شکل مکملی در زمان شوراها پیشنهاد شده این شاه اثر که سال 1987 از جانب نشریات ادیب عبارت از 9 جلد دسترس خواننده زمان گردیده بود. این کتاب شارح سرنوشت پرماجرای انسانی با هوش و فرهنگ، مبارز و دلاور، وطنپرست، خداوند لطیفترین افکار و احساس، نامه راز و نیاز، نبرد و پیروزی و همبستگی خلقها در مبارزه با دیو بیداد و ستم، ظلمات و زشتی و دیدمنشی، بشردوستی، دستور خلق و اطوار حسنه، خماسه عظمت، خرد و ذکاوت، نیروی بزرگ خلاقی انسان، داستان عشق بیزوال، تاریخ سنت و عنعنات پسندیده مردم می باشد. این لحظه عزم ما پیشنهاد شکل پره و اصل شاهنامه بیزوال است، ولی بعد آموزش دور و دراز در این راه و قرائت و ثبت مکمل شاهنامه بیزوال، من به خلاصه آمدم که یکی از سببهای بیشتر محبوبیت و شهرت پیدا کردن این شاه اثر تاریخ بشریت حجو مؤلف در قبال ناسپاسی شاه زمان است که بیش از 1000 سال باز دستی به دست می‌گردد و کل ایجادکاران آگاه این حجویه تا حال به گور سلطان محمود غزنوی نفرت نامه ها ایجاد می‌نمایند و پیشنهاد خواننده زمان خود می‌گردانند. من نیز چون یک هوادار کلک معجزه آفر حکیم ابوالقاسم فردوسی محض از همان هجویه آغاز کرده، سپس شکل پره شاهنامه را براتان همه روزه پیشنهاد گرداندنیم. ایا شاه محمود کشور کشای، زمن گر نترسی بترس از خدای. که پیش از تو شاهان فراوان بودند، همه تاجداران کیهان بودند. فزون از تو بودند یک سر به جاه، به گنج و سپاه و به تخت و کلاه. نکردند جز خوبی و راستی، نگشتند هرگز سوی کاستی. هر آن شه که در بند دینار بود، به نزدیک اهل خرد خاک بود. کنون چون زمانه به شاهی تو راست، نگویی که این خیره گفتن چراست. که بدگوی و بدکیش خوانی مرا، منم شیر نر میش خوانی مرا. مرا بین دادی که در پای فیل، تنت را بسایم چو دریای نیل. نترسم که دارم ز روشندلی، دل و جان به مهر نبی و علی. من از مهر این هر دو بر نگذرم، اگر تیغ بارد هوا بر سرم. اگر شاه محمود از این بگذرد، مرو را به یک جو نسنجد خرد.
خیرد نیست مر شاه محمود را، نوازد همه مانعی جود را. کسی را که سفله بود پیشکار، از او جز تباهی توقع مدار. به عنبر فروشان اگر بگذری، شود جامه تو همه عنبری. اگر بگذری سوی انگیشتگر، از او جز سیاهی نبینی دیگر. اگرچه حسن نام کردش پدر، تو بر وی به نیکی گمان مبر. درختی که تلخ است او را سرشت، گرش در نشانی به باغ بهشت. ور از جوی خلدش به هنگام آب، به بیخ انگبین ریزی و شهد ناب. سرانجام گوهر به کار آورد، همان میوه تلخ بار آورد. سری ناکسان را برافراشتن، وز ایشان امیدی بهی داشتن. سری رشته خویش گم کردن است، به جیب اندرون مار پروردن است. ز ناکس مدارید چشم امید، که زنگی به شستن نگردد سفید. ز بد اصل چشم بهی داشتن، بود خاک بر دیده انباشتن. چو تو پادشاهی و بخشنده ای، ز شاهان گیتی درخشنده ای. نکردی در این نامه من نگاه، ز گفتار بدگویت آمد گناه. حسد کرد بدگوی در کار من، تباه کرد بر شاه بازار من. مرا غمز کردند که آن پرسخن، به مهر نبی و علی شد کهن. منم بنده هر دو تا رستخیز، وگر شه کند پیکرم ریز ریز. بر این زادم و هم بر این بگذرم، چنان دان که خاک در حیدرم. اگر مهرشان من حکایت کنم، چو محمود را صد شکایت کنم. من این نامه شهریاران پیش، بگفتم بدین خوب گفتار خویش. بسی سال بردم به شاهنامه رنج، که شاه بخشد مرا تاج و گنج. به پاداشت چو گنج را در گشاد، به من جز بهای فقای نداد. فقای نرزید آن گنج شاه، از آن من فقای خریدم به راه. ندارم ز دینار خسرو سپاس، که او نیست شاه حقیقت شناس. چو گوهر نوالا بود شاه را، به خاک اندر آرد سری گاه را. اگر شاه را شاه بودی پدر، به سر بر نهادی مرا تاج زر. وگر مادر شاه بانو بودی، مرا سیم و زر تا به زانو بودی. چو اندر تبارش بزرگی نبود، نیاریست نامی بزرگان شنود. تو این نامه شهریاران بخوان، سر از چرخ گردنده بر بگذران. از آن گفتم این بیت های بلند، که تا شاه گیرد از این کار پند. بداند کز این پس چی باشد سخن، براندیشد از گفت پیری کهن. دیگر شاعران را نیازارد او، همان حرمت خود نگه دارد او. که شاعر چو رنجید بگوید هجا، بماند هجا تا قیامت بجا. خیر و خوش نمیکنیم تا گفتار نوبتی